عمو با عصبانیت رو به من گفت: چی کار کردی با این پسره احمق که ایستاده تو روی منو پا گذاشته روی همه تا به تو برسه؟ زنمو که تازه از راه رسیده بود با گریه گفت: همش تقصیر تو بود مرد. چقدر بهت گفتم این دختر لنگه مادرشه. فتنه و افریته و هر جایی. ابراهیم کجا جلوی ما اینجوری میستاد؟ کی رو حرف ما حرف میزد؟ همه اینا رو این دختره هر جایی نمک به حروم یادش داده. ابراهیم به سختی عمو رو عقب کشید و در اتاق منو بست و گفت: حرف من یکیه. از امروز به بعد من پامو از این خونه بیرون نمیذارم تا زمانی که خطبه عقد بین ما خونده بشه. گریه زنمو اوج گرفت. خدا ذلیلت کنه نعیمه. الهی تیکه تیکه بشی که بچه‌مو جادو کردی. ابراهیم، به خدا ازت نمیگذرم و عاقت میکنم اگر دست رو این دختر بذاری. تو هنوز سنی نداری. چند سال دیگه به خودت که بیای میفهمی چه خطایی کردی. 4 صباح دیگه باید شاهد پریدنش با این و اون باشی. دختری که امروز نامه عاشقونه رد و بدل میکنه، فردا باید از بغل این و اون جمعش کنی. ابراهیم فریاد زد: نامه واسه نعیمه نبوده. برو ببین کدوم یکی از دخترات افتادن پی این کارا. این وصله ها به نعیمه نمیچسبه. من عین چشمام بهش اعتماد دارم. صدای فریاد عمو بلند شد: بی غیرت، به خواهرات تهمت میزنی؟ عمو اینو گفت و صدای برخورد چیزی به گوشم اومد و پشت بندش صدای جیغ بلند زنمو. انگار ابراهیم از عمو کتک خورده بود، اما بازم دستگیره در اتاق رها نکرده بود. وگرنه خیلی زودتر بیرون میرفتم و مانع بحث و دعواشون میشدم. دعواشون چند دقیقه ادامه پیدا کرد. ابراهیم حتی یه قدم از حرفش کوتاه نمیومد. میگفت یا خطبه عقد رو بین ما جاری میکنید یا شبونه فرار میکنیم و رسواییش میمونه واسه شما. در نهایت اما اونی که از ترس رسوایی و بی‌آبرویی کوتاه اومده بود عمو بود، البته با شرط و شروطای خودش. شرط اولش هم این بود که به جای عقد دائم یه خطبه موقت 6 ماهه بخونیم. میگفت هر دوی شما بچه‌اید، واسه عقد دائم هنوز زوده. 6 ماه محرم هم باشید، بعدش خودتون تصمیم بگیرید که این عقد رو دائم کنید یا نه. اما بدجور از در دوستی وارد شده بود، جوری که هول به دلم افتاده بود. میترسیدم از اون فرصت 6 ماهی که واسه خودشون خریده بودن. نمیدونستم قراره چه نقشه‌ای واسم بکشن. ابراهیم اول قانع نمیشد، اما وقتی تهدید عمو مبنی بر یه شب شوهر دادن منو شنید بالاخره کوتاه اومد. منم با قلبی لبریز از غم منتظر بودم ببینم دست سرنوشت منو به کجا میبره، به جایی کنار ابراهیم یا جایی فرسنگ‌ها دورتر از ابراهیم. قلبم لرزید وقتی رد کبودی روی صورتش رو دیدم. بعد از عمو کتک خورده بود، اما دلم گرم بود که تحت هر شرایطی این مرد پشت منه و هرگز تنهام نمیذاره. جنگ و دعوا که تموم شد، ابراهیم دور از چشم همه اومد سراغم. لب حوض نشسته بودم و داشتم لکه لباس اسد رو با صابون تمیز میکردم. ابراهیم کنارم نشست، لباس اسد رو از دستم کشید و با محبت گفت: بس نعیمه، بس هرچی ننم کار میندازه سر تو هم بدون ذره اعتراض شروع میکنی به انجامش. اینم بذار اسد اگر لباس میخواد خودش بیاد بشوره. لباس رو انداخت کنار و خودش نزدیکم شد. نعیمه جان، من میخوام بدونم اون قدری که من تو رو میخوام تو هم منو میخوای. ضربان قلبم بالا رفت. این سوالو قبلا هم ازم پرسیده بود، اما انگار دوباره محض اطمینان اومده بود بپرسه. اما جواب من چی میتونست باشه؟ من کی رو داشتم تو این دنیا جز ابراهیم؟ زیر چشمی نگاش کردم. میخواستمش، از جونم هم بیشتر. سری به نشونه مثبت تکون دادم. روم نمیشد لب باز کنم و بگم دوستت دارم. ابراهیمم از چشمام حرف دلمو خون که با خیالی راحت از جا بلند شد و سود زنان برگشت داخل. هر چقدر من و ابراهیم خوشحال بودیم، اما عوضش عمو و زنم و باقی اهل خونه انگار عزادار بودن. گره اخمای عمو باز نمیشد و گریه زنمو لحظه‌ای بند نمیومد و یه ریز نفرینم میکرد و مدام چارقد دور سرش بسته بود تا کمی سردرد شارون بگیره. میگفت جادو جنبل بلدی، وگرنه بچه ساده من سرش به درس و کتابش گرم بود. میخواست بره دانشگاه درس بخونه، تحصیلات عالیه بگیره. میخواست واسه خودش کسی بشه. اما تو اونقدر جلوشش به اومدی و چشم و ابرو نازو کردی که بچه ندید بدید و چشم و گوش بسته من دست و دلش لرزید. اینو رو سمانی میگفت که ابراهیم نبود. وقتایی که بود ساکت یه گوشه میشست و با اخمایی در هم سرشو گرم کاری میکرد و مدام چپ چپ نگاه میکرد. یه بارم که ابراهیم رفته بود دم در، زنمو از فرصت استفاده کرد. اومد نزدیکم و نیشگون سفتی از بازوم گرفت و غرید: آرزوی بودن کنار بچه‌مو به دلت میذارم وزه. فکر کردی رضایت دادیم به محرمیت همه چی تموم شد؟ من یه بلایی سر تو بیارم مرغای آسمون به حالت گریه کنن. پشیمون بشی از این همه عشقی که واسش ریختی.
همه رو از حلقومت میکشم بیرون. اینو گفت و تا صدای بسته شدن در حیاطو شنید، سریع از کنارم بلند شد و رفت سراغ کار خودش. میدونستم هیچ کسی راضی به این وصلت نیست. اینم خوب میدونستم که ابراهیم به شدت لجبازه و اگر حرفی رو بزنه باید عملیش کنه. زنمو میگفت این اخلاقش به داییش کشیده. اونم وقتی گفت یه زن تهرونی میخوام و خانواده ها مخالفت کردن، گذاشت رفت و 2 سال تموم هیچ کسی هیچ خبری ازش نداشت. بعد از 2 سال با زن و بچه‌ای توی شکمش برگشت و بقیه هم مجبور شدن زن تهرونی رو قبول کنن. زنمو میترسید ابراهیمم بشه لنگه داییشو، یه روز غافل از اونا دست منو بگیره و با هم فرار کنیم. میگفت تو هم که فتنه و بی‌آبرویی، میشینی زیر پای پسرم و از ما دورش میکنی. چند روزی گذشته بود و بحث محرمیت هنوز داغ بود. خرداد ماه شروع شده بود و چیزی به آزمون ورودی دانشگاه ابراهیم نمونده بود. زنمو فکر میکرد ابراهیم آرومتر میشه. سرش گرم درس و کتاب میشه و دست از این عجله کردن بر میداره. راستش منم همین فکر رو میکردم. اما ابراهیم مرغش یه پا داشت. اون روز داشتم سفره غذا رو پاک میکردم که ابراهیم اومد تو نشیمن و بی مقدمه گفت نعیمه، حاضر شو بریم خرید. با تعجب نگاش کردم. زانو زد کنارم. پارچه‌ای که باهاش سفره رو تمیز میکردم و از دستم گرفت و با ملایمت همیشگی خودش گفت بریم لباس بخریم. از آقا جون قول گرفتم. قرار شده همین جمعه خطبه محرمیت بینمون جاری شه. دلهره داشتم. انگار که خبر بدی قرار بود بهم بدن. انگار عمر این خوشی‌های کوچیک قرار بود زودتر از چیزی که فکرشو می‌کردم به سر بیاد. دست خودم هم نبود. هر چیز یک پلد بودم و میگفتم، اما این دل بی صاحب آروم نمیگرفت. ابراهیم اصرار داشت 2 نفری برای خرید لباس بریم تهران. زنم و اما جفتاشو کرده بود توی کفش که محاله بذارم با هم برید. هر جا هم کم می آورد به ابراهیم میگفت کاری نکن یه شب این دختر رو شوهر بدم و داغشو به دلت بذارم. اینو که میگفت ابراهیم کوتاه میومد. سر خریدم همین جور شد. قرار شد زنم و ناهیدم با همون بیان. منم که از شغل روی پاهام بند نبودم. همش خیال میکردم میریم تهران و اونجا مادرم رو میبینم. نمیدونستم که تهران چقدر بزرگه و شانس دیدن مادرم چقدر کم. خواستم پیراهنی که ابراهیم خودش واسم خریده بود و تن کنم، اما زنم اجازه نداد. یه بلوز دامن توسی بلند و گشاد داد دستم و تشری بهم زد تا ابراهیم نیومده حاضر باشم و جلوی ابراهیمم بگم خودم خواستم این لباسو تن کنم. منم که دنبال بحث و دعوا نبودم. واسه همین هرچی زنمو میگفتم چشم. تو خیالم اینجوری زنمو کم کم دلش باهام صاف میشد و منو به عنوان عروسش قبول میکرد. صبح زود از خواب بیدار شدم و رفتم تو حیاط. قرار بود تا شب نشده بریم تهران خرید و برگردیم. هرچند زنم مخالف خرید بود، اما زیاد نمیتونست رو حرف ابراهیم حرف بزنه. در اتاقو که باز کردم یهو چشمم افتاد به ناهید. روی زمین نشسته بود و تون تون داشت چیزی روی کاغذ مینوشت. کنجکاو جلو رفتم. متوجه حضورم شد که سری کاغذ رو مچاله کرد و دستپاچه بلند شد ایستاد. رنگ به صورت نداشت و مشخص بود هول شده. اول ازش خواستم سوال کنم ببینم اون کاغذ چیه و مخاطبش کیه، اما بعد خودم گفتم اصلا به من چه؟ من که از همون اولم میدونستم اون نام مال ناهید بوده. حتی زنمو هم میدونست، ولی به روی خودش نیورد. تهش که اون نامه واسه من بانی خیر شد. وگرنه ابراهیم حالا پا پیش نمیذاشت. واسه همین بدون اینکه حرفی به ناهید بزنم از کنارش رد شدم که ناهید ترسیده بازومو گرفت و زمزمه کرد به کسی حرفی نزنی یا خودت هم میدونی کسی حرفتو باور نمیکنه. فقط خودتو خراب میکنی. سری تکون دادم که یعنی باشه. ناهید اما نگران بود. واسه همین دنبالم را افتاد و ادامه داد. من و جواد همدیگر رو دوست داریم. قول داده تابستون بیاد خواستگاریم. الانم فقط تو نامه واسش نوشتم یه نصف روز میریم تهران. نخواستم دلنگرون شه. دهنت چفت و بس نداشته باشه این نامه رو هم میندازم گردن تو. دل ابراهیم که چرکین بشه محال دیگه عقدت کنه. کلافه باشه ای گفتم و دست و صورتم رو شستم و داشتم به این فکر میکردم که اصلا جواد کیه. تا اون روز اسمشو نشنیده بودم. بعید میدونستم از قوم و خویش باشه. شاید همسایه بود یا کسی تو عروسی ناهید و دیده بود. هرچی که بود من قصد دخالت نداشتم. همونطور که وقتی اسد از خلوتی خونه استفاده میکرد و دختر رو می آورد تو خونه من دهنم رو میبستم. سر ناهیدم نمیخواستم حرفی بزنم. من چغلی نکرده اون حال و روزم بود. وای به روزی که چغلی میکردم و اون وقت حسابم با کرام‌الکاتبین بود. دیدن تهران شاید یکی از بزرگترین آرزوهای بچگیم بود. دلم میخواست شهری که مادرم عاشقش بود و به خاطرش از من گذشته بود و ببینم. شهر شلوغ و پرهیاهویی که
تو اولین روزهای خرداد ماه حسابی پر جنب و جوش بود و اونقدر قشنگ بود که نمیتونستم چشم از مغازه‌هاش بردارم. ابراهیم دلش میخواست واسم یه پیراهن کوتاه آبی رنگ بخره، از اونایی که تو قسمت کمرچین میخوره و سرشونه‌هاش بوفه. اما زنمو دست گذاشت روی بلوز و دامن قهوه‌ای رنگ ارزون قیمت و پا گذاشت روی پای من و چشم و ابرو اومد که یعنی بگو همینو میخوام. منم گفتم باشه، چون امید داشتم با گذر زمان به خاطر ابراهیم که اونقدر دوستش داشت دلش با من نرم بشه و خبر نداشتم از بازی عجیب زمونه. در آخر نه ابراهیم اون بلوز دامن قهوه‌ای رنگو خرید، نه زنمو گذاشت اون پیراهن کوتاه رو بخره. با رضایت من یه پیراهن تو روی مچ پا خریدی، کرم رنگ با گل‌های قرمز ریز. قیمتش هم معقول بود و زنمو با وجود اینکه دلش راضی نبود اما خسته از گشتن بی‌نتیجه رضایت داد به خریدش. بعدم خستگی رو بهونه کرد و روی نیمکتی نشست و قرولند کنان گفت بسته دیگه پسر، هر چی داشتی و نداشتی خرج این دختره کردی. 4 قرون بذار ته جیبت بمونه. تهش که این دختره میشه یکی لنگه ننش. خوب که خرجش کردی، یه توف میندازه جلو پاتو میره پی دلش. ابراهیم اما بی توجه به حرفای زنمو گوشه یه لباسمو گرفت و کشیدم سمت خودش. آهسته گفت بریم برات یه شارقت خوشگلم بخرم. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم. زنمو آشکارا هرس میخورد و زیر لب نفرینم میکرد. من اما انگار آب خنکی روی آتیش درونم ریخته میشد و در حالی که چشمام خیسش بود لبخند به لبم اومده بود. همین محبتای کوچیک و بزرگ ابراهیم بود که منو روز به روز عاشق‌تر و دلداده‌تر میکرد. بعد از اونم منو با خودش برد توی یه مغازه کفش فروشی. مغازه‌ای که درست روبروی جایی بود که زنمو نشسته بود. یه کفش ورنی قرمز رنگ که یه پاپیون سفید گوشه کفش بود چشممو گرفت. ابراهیم رد نگاهمو دنبال کرد. تا فهمید اون کفش چشممو گرفته منو کشون دنبال خودشو. واسه اولین بار تونستم یه کفش با سلیقه خودم که درست اندازه پام بود بخرم. وقتی برگشتیم ده من انگار آدم دیگه‌ای بودم. پر از شوق زندگی، پر از برنامه و هدف واسه آینده. واسه اولین بار تو عمرم واسه زندگی برنامه داشتم. انگار امید به قلبم برگشته بود. به لطف ابراهیم قرار نبود یه کلفت زنمو باشم. ابراهیم زیر گوشم گفته بود کمکم میکنه تا درسمو ادامه بدم. گفته بود دانشگاه که قبول شه عقد دائمم میکنه و منو با خودش میبره. حتی به هم قول داده بود زنمو رو راضی کنه تا من بار و بندیلمو جمع کنم و بیام تو ساختمون اصلی ساکن بشم. انگار نعیمه بی انگیزه قبلی مرده بود و نعیمه دیگه‌ای به دنیا اومده بود. دختری با قلبی پر از عشق و امید و انگیزه. ابراهیم سر حرفش ایستاد. داشتیم نهار می‌خوردیم وقتی خونسرد رو به اسد گفت تو که نصف روز خونه نیستی و فقط واسه خواب میای خونه. وسایلتو جمع کن برو اتاق نعیمه. اون بیاد اتاق ما. منم که رو پشت بومم. اتاق با اون بزرگی رو تو تنهایی می‌خوای چیکار؟ اسد عصبی گفت چشم ارباب. ننه و آقا زیادی چشم بهت گفتن دور برات داشته فکر کردی خبریه؟ نه داداش کوچیکه. اون بوی کبابی که به مشامت خورده بوی کباب نیست. دارن خر داغ میکنن. تو هم واسه نوزدت فکر یه جای دیگه باش. من اتاقمو خالی نمیکنم تا تحویل این دختره یه هیچی ندار بدم. هنوز هیچی نشده بیاد و صاحب بزرگترین اتاق خونه بشه. چشم به هم بزنیم لابد میخواد صاحب خونه هم بشه. ابراهیم با عصبانیت گفت مگه دست توئه که اجازه بدی؟ اونجا اتاق هر دو نفر ما بوده. این همه سال دست تو بوده. حالا باید دست من باشه. اسد بی‌حوصله از جا بلند شد و گفت گم شو بابا. من از اون اتاق بیرون نمیام. تو هم هر غلطی دوست داشتی بکن. اینو گفت و رفت سمت اتاقش. ابراهیم خواست باهاش گلاویز بشه که عمو به حالت هشدار اسمشو صدا زد و با جدیت گفت حواستو جمع کن ابراهیم. زیادی دل به دلت دادیم قرار نیست خیال خام کنی. اسد از تو بزرگتره. باید احترامشو نگه داری. اونجا هم اتاق خودشه. نمیتونی مجبورش کنی در اختیار نعیمه بذاره. بعدم نگاه تندی به من انداخت. انگار که من ابراهیمو مجبور کرده بودم که اون اتاق از اسد بگیره. واسه همین با صدای لرزونی گفتم من تو اتاق خودم راحت‌ترم عمو. نمیخوام کسی رو زابراه کنم. ابراهیم اما زیر لب گفت اون اتاق خیلی کوچیکه. تازه زمستونا یخ بندون میشه. نمیشه اونجا بمونی. اصلا حالا که نازی رفته بیا اتاق دخترا. جای نازی. سری گفتم اگر زمستون سرد شد چشم، ولی الان اونجا راحت‌ترم. زنمو پرخشم نگام کرد و ابراهیم با محبت گفت ببین ننه، ببین چه عروس کم توقع و خانومی داری. به خدا نمونش رو نمیتونی تو کل دنیا گیر بیاری. بس که خانومه، نجیبه، با محبته. زنمو با نفرت نگام کرد. نگاهی که لرز به جونم مینداخت و چیزی زیر لب گفت.
از قرار گرفتن تو اون شرایط ابدا راضی نبودم. دلم نمیخواست ابراهیم به خاطر من با خانواده‌اش در بیفته. مخصوصاً که من حسرت داشتن یه خانواده درست و حسابی سالها بود به دلم مونده بود و اگر میتونستم دل عمو و زنمو رو به دست بیارم شاید طعم داشتن خانواده رو میچشیدم. قرار بود خطبه محرمیت تو خفا خونده بشه. عمو میگفت از 1000 نفر پول قرض گرفتم واسه عروسی نازی و هنوز دست و بالم باز نشده. از طرفی این خطبه محرمیت بهتره بین خودمون بمونه تا فردا روز حرف و حدیثی پیش نیاد. من با تصمیم عمو اصلا موافق نبودم. حس می‌کردم میخوام با اون خطبه محرمیت فقط دهن ابراهیمو ببندن و بعد به وقت شر منو از سرشون کم کنن. اما خب مخالفت من راه به جایی نمی‌برد، چون من حتی جرأت ابراز مخالفتم رو نداشتم و مجبور بودم هرچی گفتن بگم چشم تا سقف بالای سرمو از دست ندن. امان از بی کسی و بی سرپناهی که آدم رو به چه خفتی وامی داره. بالاخره روز موعود فرا رسید. پیراهن کرم رنگم رو پوشیدم و موهای کوتاهی که ابراهیم شیفتش بود رو شونه کردم. لختی موهام روی گردی صورتم باعث شده بود کم سن و سالتر به نظر بیام. گونه هام گل انداخته بود و صدق سر حضور ابراهیم آب زیر پوستم رفته بود. داشتم با شوق تو آینه اتاقم به خودم نگاه می کردم و منتظر بودم یکی صدام بزنه تا برم تو مهمون خونه. عمو گفته بود قبل از غروب یکی رو میاره تا خطبه رو جاری کنه. تو حال هوای خودم بودم که در اتاق باز شد و چشمم به صورت برزخی و طلبکار زنمو افتاد. منو که تو اون لباس دید با حرص مچ دستمو گرفت و گفت خیال باطل نکنی دختر، هیچی ندار. این خطبه فقط و فقط واسه خاطر دل بچمه. 2 روز بشینه کناره دلشو میزنی و میفهمه دختری که جادوش کرده هیچی نداره. نه خونواده، نه سواد، نه حتی قیافه درست و حسابی. عقل رسته بشه از چشمش میافتی و دلش میره پی یه دختر خونواده دار و اصیل. نه تویی که اصلا معلوم نیست آقات کیه. معلوم نیست ننت کجا رفته پی عشق و حالشو تو رو اینجا به امان خدا رها کرده. چشمم پر از اشک شد و قلبم شکست. اما حتی اشکامم دل زنمو رو بدتر عصبی ترش کرد. ناخناشو تو دستم فرو برد و زیر گوشم زمزمه کرد خیال نکن خودتو به ابراهیم عرضه کنی چیزی عوض میشه. اول و آخرش من واسه پسرم یه زن درست و حسابی میگیرم. حتی اگر تو زندگیش باشی بازم من یه عروس شایسته واسش میگیرم. زنی که بتونم با افتخار به همه معرفیش کنم. نه تویی که حتی آرم میشه به دختر خودم. به نازی بگم قراره محرم ابراهیم بشی. اینو گفت و همونطور که داشت نفرینم میکرد از اتاق بیرون زد. زانوهام سوز شد و روی زمین نشستم. دیگه نه لبخندی به لبم مونده بود نه شوقی به دلم. زنمو با حرفاش بدجور خوردم کرده بود. سرمو روی زانوهام گذاشتم و زدم زیر گریه. کاش همیرا پیداش میشد. کاش میومد و به همه میگفت که من واقعا دختر پدرمم. کاش میومد میگفت و میخوام دخترمو ببرم پیش خودم. میگفت اشتباه کردم. در اتاق که مجدد باز شد با فکر اینکه دوباره زنمو اومده سری از جا بلند شدم. اما این بار ناهید بود. لباس نو به تن کرده بود و تازه از گرمابه برگشته بود. منو که با اون حال دید لبخندی از سر دلسوزی زد و گفت داداش ابراهیم گفت بیام کمکت کنم حاضر بشی. به سختی بغضم و فرو خوردم و گفتم باشه. ناهید تند و فرز چند گیره فلزی رو به موهای کوتاه هم زد. بعدم از توی یقش یه ماتیک در آورد و زد به لبم و کمی هم با اون گونه هامو سرخ کرد. کارش که تموم شد گونه‌مو محکم بوسید و گفت من خیلی خوشحالم که داری زن داداش ابراهیمم میشی. لبخند محوی زدم. زیاد از حرف ناهید مطمئن نبودم. اما به هر حالی که از در دوستی وارد شده بود و بهتر بود منم باهاش راه بیام. هرچند حس می‌کردم ناهید صدق سر ترسی که از برملا شدن رازش داشت می‌خواست دل منو به دست بیاره. همراه ناهید به سمت مهمون خونه رفتیم. ابراهیم دم در ایستاده بود و مشخص بود منتظر منه. با دیدنم هیجان زده جلو اومد. خواست دستمو بگیره که عمو با هشدار صداش کرد. ابراهیم که به عقب برگشت عمو با جدیت گفت قول و قرار بینمون یادت نره ابراهیم. حتی بعد از سر گرفتن این عقد بازم تو باید حواست به رفتارت باشه. نعیمه دخترموی توئه. هنوز سنی نداره. تو هم هنوز خیلی جوونی. نمیخوام اگر 4 روز دیگه پشیمون شدی راه برگشتی واسط نمونده باشه. ابراهیم کلافه چشمی گفت و کنار ایستاد تا من و ناهید وارد مهمون خونه بشیم. وارد که شدم چشمم به زنمو خورد. انگار تو مجلس خط نشسته بود. چادر مشکی سرش بود و با اخمایی در هم گوشه‌ای نشسته بود. با اشاره عمو با فاصله از ابراهیم کنار ناهید نشستم. حتی نازی هم نیومده بود.
اسد هم معلوم نبود کجاست. مرد مسنی همراه عمو بود که قرار بود خطبه عقد رو جاری کنه. ناهی دستمو گرفت و آهسته زیر گوشم گفت چرا داری میلرزی؟ نفس عمیق بکش. چند تا نفس عمیق کشیدم تا کمی بهتر شم. عاقد مشغول خوندن خطبه محرمیت شد و تو چشم به هم زدنی با گفتن یک کلمه به عقد موقت ابراهیم در اومدم. اما اون مرد که بیرون رفتن زنمو با صدای بلندی زد زیر گریه. ناهید و نسترن دورش کردن و من با غصه نگاش کردم. انگار دور از جون عزیزش مرده بود که اینجوری گریه میکرد. با بغض سرمو پایین انداختم. ابراهیم با اعتراض گفت ننه واسه چی گریه میکنی؟ مگه من مردم؟ زنمو حقیق کنان گفت زبونتو گاز بگیر. دور از جونت. الهی هرچی در دو بلاست بخوره تو سر دشمن و بدخوات. الهی 120 ساله بشی. گریه من بابت آینده تباه شده توئه. از اسد که چشمم آب نمیخوره. امیدم به تو بود که اینجوری خرابش کردی. خیال میکردم درس میخونی. واسه خودت کسی میشی. اما یه نگاه به حال و روزت بنداز. تازه 18 سالت شده و این دختر رو عقد کردی و خودتو انداختی تو دردسر. ابراهیم کمی به مادرش نزدیک شد و گفت ننه دل من اینجوری خوشه. تو مگه خوشی منو نمیخوای؟ من کنار نعیمه خوشم. الان که خیالم بابت داشتنش راحت شد بهت قول میدم درسمم بخونم. من به تو قول دادم دکتر شم. میدونی زیر قولمم نمیزنم. از همین فردا فقط واسه غذا خوردن میام پایین. تو هم قول بده دل به دل من بدی. نعیمه رو دوست داشته باشی. ننه خودت وجدانتو قاضی کن. تو این سالها نعیمه جز انجام کارای خونه کار دیگه ای کرده؟ این دختر حتی یه بار پاشو کج نذاشته. کجا پیدا میکنی عروسی به این نجیبی که جلوی روی خودت قد کشیده و زیر دست خودت بزرگ شده؟ ابراهیم اونقدر گفت تا بالاخره دل زنمو رو به دست آورد. البته که زنمو تا قیام قیامت دلش با من صاف نمیشد. حتی وقتی با اشاره ابراهیم جلو رفتم و دستشو بوسیدم بازم اخماش باز نشد. زنمو و عمو واسه 1000مین بار تاکید کردن که این محرمیت قرار نیست چیزی رو عوض کنه. حتی زنمو وقتی با هم تنها شد 1000 جور قرص سرم زد و تاکید کرد هیچی عوض نشده و دلمو خوش نکنم به این محرمیت. میگفت از الان به بعد باید بیشتر رو بگیری از ابراهیم. حتی اجازه نداری لحظه چارقدتو از سرت برداری. بخوای بچه منو تو این سن و سال هوایی کنی من میدونم و تو. منم نه قصد هوایی کردن ابراهیمو داشتم نه اصلا بلد بودم چطور میتونم دل یه مردو به دست بیارم. خیال میکردم همین که هرچی ابراهیم میگم چشم یعنی زن خوبیم. این که خودم از زندگی چی میخواستم رو نه میدونستم و نه اصلا بهش فکر میکردم. زنمو قدغن کرده بود خلوت کردن من و ابراهیمم حسابی سرش گرم درس بود. میگفت میخوام دکتر شم و دستتو بگیرم و از اینجا ببرم. میگفت از اینجا که بریم خودم کمکت میکنم درس بخونی. پیشرفت کنی و واسه خودت کسی بشی. منم شب تا صبح رویا میبافتم. رویای رفتن به شهر و درس خوندن. حتی رویای دیدن همیرایی که انگار ذره‌ای مهر مادری نداشت که لااقل یه بار واسه دیدنم بیاد تو اون روستا. شایدم میترسید که اگر بیاد منو بندازن سرش و گرفتارش کنن. گاهی آخر شب وقتی همه میخوابیدن ابراهیم یواشکی میومد دیدنم. واسم از آینده و برنامه‌هاش میگفت. از رفتن به شهر و داشتن یه خونه نقلی واسه خودمون. با وجود سن کم هر دو نفرمون حتی یه بار هم نخواستیم از محرمیت بینمون سوء استفاده کنیم. ابراهیم میگفت آقا جون بهم اعتماد کرده و تو رو سپرده دستم. تو هم این گل ظریف و قشنگی. سنت کمه و من نمیخوام به این زودی تو رو از دنیای بچگونت به دنیای زنونگی بکشونم. ابراهیم همیشه همینطور بود. قلم به سلم به حرف میزد. بزرگتر از سنش فکر میکرد و اغرض‌تر از همسن و سالاش بود. تنها کاری که دلمون بهش خوش بود این بود که کنارم میشست و دستشو دورم حلقه میکرد و سرمو روی شونش میذاشت و واسم حرف میزد. و تو اون لحظات من حس میکردم سنگینی بار تمام مشکلات از روی دوشم برداشته میشه. بودن ابراهیم رنگ و بوی دیگه‌ای به زندگیم بخشیده بود. دیگه کهنه‌پوش نبودم. صدقه سر ابراهیم و رفت و آمدش به تهران لباسای قشنگ میپوشیدم. سر سفره با فاصله ازش میشستم و ابراهیم گل غذای خودش رو تو بشقاب من میذاشت و حرص زنم رو در می آورد. اما خب زنمو خوب میدونست حریف ابراهیم نمیشه. حتی کارای خونه هم واسم سبک‌تر شده بود. چون ابراهیم مدام به دخترها تشر میزد تو کمک حالم باشن. اونا هم صدقه سر علاقه‌ای که به ابراهیم داشتن گاهی از دل و جون و گاهی با قرولند کمکم میکردن. هرچی که بود وضعیت زندگی من از این رو به اون رو شده بود و من حس میکردم بالاخره خدا منو دیده و روزای خوش زندگیم شروع شده.
مرداد ماه که شروع شد دیگه کمتر ابراهیمو میدیدم. روز و شب مشغول درس خوندن بود و اضطراب و دلهوره آزمونو داشت. دلهوره آزمون خواب رو از چشماش گرفته بود. زنمو حسابی هواشو داشت و عمو سرش غر میزد که جوونای همسن و سال تو کمک حال خونوادن. اما تو هنوز عین بچه مدرسه یا سر تو کتاب و درسه. زنمو عمو روزا مدام میرفت امامزاده و شمع روشن میکرد و به قول خودش 1000 جور نذر و نیاز کرده بود. گاهی هم که حرصی میشد حرصشو سر من خالی میکرد و میگفت خیال نکنی ابراهیم که دکتر شد میذارم تو رو عقد کنه. واسش دختر داداشمو در نظر دارم. دختر همون داداشش که زن تهرونی داشت و صدقه سر بذل و بخششش زنش حسابی تو دل فامیل جا باز کرده بود و افسانه جون از دهن زنمون نمیافتاد. واسه همینم بود که نمیخواست کسی از محرمیت ما با خبر بشه. میگفت باد به گوش اونا برسونه دیگه دختر بهمون نمیدن. ابراهیم اما خیال منو راحت کرده بود که هر جور شده بعد از مشخص شدن نتیجه آزمون و تموم شدن موعد خطبه محرمیت عقد دائمم میکنه تا خیالم راحت بشه و کمتر قصه بخورم. منم که اونقدر دل داده و دل بسته ابراهیم بودم که هر چی میگفت چشم بسته قبول میکردم. 2 روز قبل از آزمون ابراهیم رفت تهران. از زیر قرآن ردش کردم. چشمای خیس از اشکم و بهش دوختم و از ته دل دعا کردم برسه به اون چیزی که به خیر و صلاحشه. ابراهیم هم احساساتی شده بود و جلوی چشم عمو و زنمو نتونست جلوی خودشو بگیره و پیشونیمو بوسید و دستمو با محبت گرفت و رو به عمو و زنمو گفت نعیمه امانت دست شما ننه. دلم نمیخواد در نبودم اشکی به چشمش بشینه. قلبم لرزید. اش روی گونم چکید و لبم به لبخندی باز شد. محبتش نابود. واسه همین بود که هر کلمه حرفش یه راست راهش رو تا ته قلبم باز میکرد. عمو سری تکون داد و زنمو قرولند کنان نگاه بدی به من انداخت. آب ریختم پشت سرش تا بره و به سلامت برگرده و با حالی خراب برگشتم داخل. 1 ساعتی از رفتنش گذشته بود و داشتم به دستور زنمو و خواست خود ابراهیم اتاق رو پشت بوم رو مرتب می‌کردم و کتابا رو جمع می‌کردم که صدای مشت‌های پی در پی که به در می‌خورد یهو دلهوره بدی به جونم انداخت. عمو که همراه ابراهیم رفته بود تهران. اسدم چند روزی بود درست حسابی پیداش نبود و فقط واسه خواب میومد خونه. زنمو هم سرپوش میذاش رو نبودنش تو عمو کفری نشه. صدای فریاد یه مرد و گریه‌های بلند یه زن به گوشم میرسید. سراسیمه کتابا رو رها کردم و دویدم پایین. زنمو تو نشیمن بود. رنگ پریده و وحشت زده. ترسیده رو به ما گفت بیرون نیاید برم ببینم کدوم از خدا بی خبری پشت دره. ناهی دست از ترنو گرفت و هر سه به سمت پنجره رفتیم. زنمو با قدم‌های لرزون به سمت در رفت. به محض باز شدن در اما انگار یکی کوبی تخت سینه زنمو که باعث شد زنمو چند قدمی به عقب برداره و به کمک دیوار خودشو نگه داره. تو چشم به هم زدنی چند نفر وارد خونه شدن. جلوتر از همشون مردی قد بلند و هیکلی که یقه لباس دختر لاجونی رو گرفته بود و به دنبال خودش میکشید. جیغ خفه‌ای کشیدم و همراه دخترها به سمت حیاط رفتیم. طولی نکشید تا حیاط خونه شلوغ شد. اغلب همسایه‌هایی بودن که با شنیدن صدای داد و فریاد به قصد فضولی اومده بودن تا ببینن چه خبر شده و بشینن یک کلاغ 40 کلاغ کنن و تو کل ده خبر رو پخش کنن. پشت سر اون مردی که جسم لاجون دختری رو به دنبال خودش میکشید 2 نفر با وسایلی که تو دستشون بود و باعث ترس ما شده بود پشت سرش ایستاده بودن و یه مرد جوون لاغرندامم با چوبی که به دست داشت مدام به دیوار میکوبید و فریاد میکشید و اسد و صدا میزد. وحشت زده جلو رفتم. ناهید و نسترن نزدیک در ورودی ایستاده بودن و گریه میکردن و زنمو تلاش میکرد یه تنه جلوی اون جمعیت بایسته. تو اون بلبشو چشمم به مرد غریبه‌ای افتاد. قد بلند و هیکلی بود با ابرویی شکسته و چشمایی روشن که تو نگاه اول ترس و وحشت به جون آدم مینداخت. مرد موهای بلند دختر رو توی دست گرفته بود و فریاد میزد و اسد و صدا میزد و تهدید میکرد اگر دستش به اسد برسه اونو وسط همین حیاط چال میکنه. زنمو تلاش میکرد مرد آروم کنه بلکه بفهمه ماجرا از چه قراره و من خیره بودم به دختر بور و موطلایی که چهرش عجیب واسم آشنا بود. دخترکو قبلا دیده بودم تو همین خونه. اونم انگار منو میشناخت که با گریه نگاه میکرد. حتما یادش بود وقتی چند باری با اسد تو اتاق تهی همون خونه خلوت کرده بود منو دیده بود. یه بارش یادمه داشتم مهمون خونه رو جارو میزدم وقتی اسد دست تو دست دخترک وارد نشیمن شد و تشری به من زد تا تنهاشون بذارم.
دخترک آویزون بازوی اسد بود و تا آخرین لحظه خیره بود به من. حتی وقتی در رو بستم با ناز و ادا از اسد پرسید این دختره کی بود و اسد هم جواب داد که کلفت خون است. آخ که اگر اون موقع میدونستم اون دختر موطلایی قرار چطور سرنوشت منو عوض کنه، محال بود سکوت کنم و گند اسد و لاپوشونی کنم. هرچند اگر من حرفم میزدم شاید چیزی عوض نمیشد. زنم و عمو قد سر سوزنم به من و حرفام اعتماد نداشتن. بلوای بدی به پا شده بود. مردایی که اومده بودن جز اسد چیزی رو نمیخواستن و زنمو با گریه تلاش میکرد مردا رو آروم کنه تا آبروشون بیشتر از این نرفته که یهو اون مردی که چوب به دست داشت با عصبانیت سمتمون حمله ور شد. جیغی کشیدم و دخترا رو کشیدم داخل. مرد با خشم شیشه تمام پنجره ها رو میشکست و نعره میزد و اسد و صدا میزد. پیر و جوون ده ریخته بودن تو کوچه ما و حیات و همه میخواستن سر از ماجرا در بیارن. از وقت بعد ما هم نه عمو بود نه ابراهیم، وگرنه قطعا نمیذاشتن کار به اونجا کشیده بشه. مرد چشم روشن با عصبانیت دختر جوون رو پرت کرد جلوی پای زنمو. گریه دختر شدت گرفت. بی اختیار بازومو از دست نسترن کشیدم و جلو رفتم و به دختر کمک کردم از روی زمین بلند شه. دختر بیچاره سنی نداشت. شاید به زور 15 یا نهایتاً 16 ساله بود. وقتی خم شدم تا زیر بازوشو بگیرم، تازه اونجا بود که شکم گرد و کوچیکش رو دیدم. دخترک آبستن بود انگار. صورتش کبود بود و مشخص بود حسابی کتک خورده. گریش حتی لحظه‌ای بند نمی اومد و با وحشت تلاش میکرد از مردی که انگار برادرش بود فاصله بگیره. با ترس نگاهی به مرد انداختم. مردی که صداش رو تو سرش انداخته بود و هوار میکشید. به خدا قسم اگر پسر تا 1 ساعت دیگه پیداش نشه، این خونه رو سر خودت و دخترات خراب میکنم. به روح مادرم این کارو میکنم. برو اون مرتیکه بی‌ناموسو بیار. وگرنه عین همون بلایی که سر خواهرم آورده، سر خواهرش میارم. خواب شبو بهتون حروم میکنم. اگر اون حروم لقمه رو تحویلم ندید. زنمو با گریه گفت: نه آخه نامسلمون، چرا آبرو ریزی را میندازی؟ به من بگید چی شده؟ اصلا شما کی هستید؟ با اسد چی کار دارید؟ به خدا قسم من خبر ندارم ازش. چند روزه درست خونه نمیاد. تو رو به هر کی میپرستی درست بگی چه خاکی به سرمون شده. مردی که دختر رو به سمت ما پرت کرده بود و به ظاهر همه کار یه ماجرا بود و انگار بقیه از اون دستور میگرفتن، با عصبانیت رو به جمعیتی که پشت سرش بود فریاد زد: واسه چی جمع شدید اینجا؟ یالا گورتون رو گم کنید، برید خونه هاتون. بعدم رو به مرد جوونی که شیشه ها رو شکسته بود گفت: در رو ببند مرتضی، نذار کسی غیر خودمون داخل باشه. زنمو با تنی لرزون گفت: یکیتون که میخواد حرف بزنه بیاد داخل. شوهر من خونه نیست. شرم نمی‌کنی سر زن جماعت قشون کشی می‌کنید؟ از خدا نمی‌ترسید؟ ضعیفه گیر آوردید؟ یا حرف بزنید یا برید و وقتی مرد این خونه اومد برگردید. جوونی که شیشه ها رو شکسته بود و تازه فهمیده بودم اسمش مرتضاست جلو اومد و رو به مرد قد بلندی که با نگاه نافذش خیره شده بود به ما گفت: شهباز داداش، همه رو بیرون کردم. شهباز اشاره‌ای به زنمو کرد و گفت: بریم داخل ضعیفه. من باید داخل رو بگردم و مطمئن بشم اون اسد بی صفت داخل نیست. بعدم با خشم نگاهی به دخترک که بازوشو گرفته بود انداخت و گفت: گم شو بیا داخل تو هم. دخترک با گریه و تنی لرزون پشت سر بقیه وارد نشیمن شد. زنمو در رو بست و با گریه گفت: این شما، اینم خونه زندگی ما. به روح پدرم قسم اسد نیست. شما بگید چی کار کرده؟ چه خطایی کرده؟ چرا تن و بدن ما رو میلرزونید؟ خب یک کلمه بگید چی شده تا ما هم بدونیم. شهباز بازوی دخترک رو گرفت و هلش داد سمت زنمو و گفت: پسر به ناموس ما دست درازی کرده. این دختر احمق خواهر منه. یه دونه خواهر من. بیشتر از 1 ساله به گفته خودش بازیچه دست پسر حرومی توه. 1000 بار بهش گفته عقدش میکنه. گفته با خانوادش میاد خواستگاری، اما نیومده. زنمو مات و مبهوت نگاهی به دخترک انداخت. دختری که از شدت گریه نفسش بالا نمیومد. دروغه. محاله پسر من همچین کاری کنه. فریاد برادر دخترک تن و بدن ما رو لرزون. دروغه؟ سند گندکاریای پسره تو شکم خواهر احمق منه. 1 هفته از دنبال اون پسر بی همه چیزتم. بعد تو میگی دروغه؟ دخترک رو گرفت و هلش داد سمت زنمو. شکم بالا اومدش هم دروغه؟ نامه های پسرت که تو گنجه خواهرم پیدا شده هم دروغه؟ زنمو با گریه گفت: اسد من این کارا رو نمیکنه. دختر جون، ثابت کن پسر من بهت دست زده. از کجا معلوم یکی دیگه نبوده؟ تو هم میخوای بندازی گردن اسد من؟ دخترک سرشو بالا گرفت.
بی نهایت شبیه به برادرش بود. البته کمی بورتر. خیره شد به من و با وقاحت گفت: مهربونای من، خیلی خوشحالم که تا اینجا یه داستان نعیمه همراه هم شدید. عزیزای دلم، اگر از شنیدن داستان‌های کانال جادوی داستان با سحر لذت میبرید اما هنوز کانال خودتون رو سابسکرایب نکردید، کمی صبر میکنیم تا دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا بریم و با هم ادامه داستان رو بشنویم. این دختر شاهده. هر بار اسد منو می آورد اینجا، این دخترم بود. زنمو با چشمایی که انگار میخواست از کاسه بیرون بزنه به سمت من برگشت. زبونم بند اومده بود. با خشم حمله کرد سمتم. تموم حرصشو سرم خالی کرد و سیلی محکمی نثارم کرد و فریاد زد: تو خبر داشتی؟ خبر داشتی و لالمونی گرفتی؟ لعنت بهت. تو این چند سال مار تو آستین پرورش میدادم. دخترک حق به جانب گفت: از روز اول میدونست. چند بار خودش در رو واسمون باز کرد. دروغ میگفت. زنمو اما باور کرد. چنگی به موهای کوتاه هم زد و افتاد به جونم. انگار من مقصر رسوایی به بار اومده بودم. سرمو کوبید و فحش و نفرینای همیشگیش رو حواله من کرد. منم فقط گریه میکردم و میگفتم گناهی ندارم. مرد جوون با خش دست زنمو رو گرفت و کشیدش کنار. گناهشو یکی دیگه کرده، تلافیشو سر دخترتون در میارید. زنمو بی جون روی زمین نشست و گریه شدت گرفت. این فتنه دختر من نیست. اما از روزی که پاشو تو این خونه گذاشته فقط و فقط بلا و مصیبت سرمون اومده. شک ندارم این دختر رابطه این دو نفر شده. حتما اون نشسته زیر پای اسد. وگرنه بچه من چشم و دل پاکه. محاله به ناموس کسی نظر داشته باشه. خواستی با این کار تلافی کنی؟ آره؟ صبر کنمت بیاد، میدونم چطور حق تو بذارم کف دستت. واسه اولین بار زبون باز کردم و از خودم دفاع کردم و با گریه گفتم: دروغ میگه. این دختر هرچی گفته دروغه. من فقط یکی دو بار وقتی با اسد میومد تو خونه دیدمش. نه در براش باز کردم، نمیدونم اصلا واسه چی میومد اینجا. من اصلا این دختر رو نمیشناسم. کسی هم حرفمو باور نمیکرد که بخوام چیزی بگم. گناه خودتونو الکی گردن من نندازید. شهباز خیره شد بهم. نگاهش هول مینداخت به دلم. همونطور که داشت منو نگاه میکرد با جدیت رو به زنم و گفت: من از این موضوع ساده نمیگذرم. خواهر من رسوا و بی‌آبرو شده. باعث و بانیشم پسر توه. تو همین هفته باید خواهر منو عقد کنه وگرنه میام میشم لنگه پسر تو این ده آبرو واسه‌تون نمیذارم. بعدم 2 قدم به سمت من اومد. منی که از ترس کم مونده بود عین بچگیام خودمو خیس کنم. خیره شد تو چشمای پر از اشکم و با یه لحن خاصی گفت: اولا میرم سراغ اونی که لالمونی گرفته بوده تا خواهر من بی‌آبرو بشه. اینو گفت و طلبکار نشست بالای اتاق و رو به برادر کوچیکترش گفت: همه رو جمع کن برگردون تهرون. من میمونم تا وقتی این پسر پیداش بشه و تکلیف رو روشن کنه. برادرش با تردید گفت: میخوای من بمونم خان داداش؟ شهباز با یه حالت تمسخرآمیزی گفت: نیازی نیست. از پس این قوم به تنهایی برمیام. با رفتن اونا و خلوت شدن خونه، زنم و با ملایمت به شهباز نزدیک شد و گفت: چطور 1 سال بچه من با خواهر شماست و هیچ کسی از ما خبر نداشته؟ به خدا دروغه. این وصله ها به پسر من نمیچسبه. اسد من چشم و گوش بسته است. چشم و دل پاکه. شهباز با خشم رو به زنم و گفت: اونی که چشم و گوش بسته است خواهر احمق و ساده من بوده که گول بعد وعیدای پسر تو خورده. من میخوام این موضوع بدون رسوایی و گرفتن جون کسی حل بشه. کاری نکنی سر لج بیفتم و جسم بی جون پسر تو بندازم وسط حیاط این خونه. زنمو با گریه ساکت شد. نیم نگاهی به دخترک انداختم. کتک خورده بود و صورتش خیس از اشک بود. اما وقاحت عجیبی داشت. زنمو تشری به من زد و گفت: برو یه چیزی واسه پذیرایی از آقا بیار. سری از جا بلند شدم و به سمت مطبخ رفتم. هول افتاده بود به دلم. شک نداشتم شر این ماجرا گریبانگیر من بیچاره هم میشه. تون شربت گلاب درست کردم و بردم تو سالن. وقتی جلوی شهباز خم شدم و سینی رو گرفتم جلوش، خیره شد بهم. چشمای روشنش لرز به جونم مینداخت. دستام میلرزید و دلم میخواست زودتر اون لیوانو برداره و منم فرار کنم و از اونجا برم. شهباز لیوان شربت رو برداشت و بدون اینکه نگاهش رو ازم بگیره رو به زنم و گفت: مرد این خونه کی میاد؟ نمیدونم آقا. شوهرم و پسر دیگه‌ام رفتن تهرون. احتمالاً 3-4 روز دیگه برگردن.
از اسدم خبر ندارم. به چی قسم بخورم که باور کنید؟ شهباز اما انگار باورش نشده بود. 1 ساعتی نشست. جو نشیمن به شدت سنگین بود و به جز گریه آروم دخترک که تازه فهمیده بودم اسمش آتناست، صدای دیگه‌ای نمی اومد. بعد از 1 ساعت شهباز با ملایمت گفت: ببین خانم، ما از خانواده آبروداری هستیم. پدر من معلمه. مادر من 3 سال فوت شده. اما تا وقتی زنده بود پای ثابت خیریه ها و سفره های نظری بوده. این دختر احمق نامزد داشته. قرار مدار عروسی گذاشته بودن. قرار بود شهریور امسال بره سر خونه زندگی خودش. منتها پسر بی صفت تو گولش زده. با زبون چرم و نرمش این دختر احمق رو از راه به در کرده. با نفرت نگاهی به دخترک انداختم. به اون اشوه‌هایی که واسه اسد میریخت نمی اومد از راه به در شده باشه. بیشتر به نظر می اومد اون اسد رو از راه به در کرده باشه. شهباز گلویی صاف کرد و ادامه داد: هر کی جای من بود جون نامردی که چشم ناموسش داشت و همینجا میگرفت. منتها من نخواستم رسوایی به بار بیارم. قلب پدر من ضعیفه. اگر بشنوه دخترش چه گندی بالا آورده دووم نمیاره. اگر میبینید من الان عین بی‌غیرت‌ها اینجا نشستم و منتظرم تا اون اسد حروم لقمه بیاد و گندی که زده رو گردن بگیره، فقط و فقط واسه اینه که نخواستم جون پدرم رو به خطر بندازم. شما هم خیال نکن من کوتاه اومدم یا میتونی زیر رو بکشی و از زیر بار گندی که پسر زده در بری. من میرم، ولی 3 روز دیگه برمیگردم. این بار با عاقد میام. اگر پسرت نبود، اگر قبول نکردین عقدو، اون وقت جونش پای خودش. فکر فرار و رفتن رو هم از سرت بنداز که وقتی پای آبرومون وسط باشه از زیر سنگم شده پیداتون میکنم. اینو گفت و از جا بلند شد. نگاهی به دخترک انداخت و بعد از کمی فکر گفت: بمون همینجا چون حرومیه اینا رو به شکم داری. بمون تو همین لونه موشی که خودتو در حدش دونستی. بعدم رو کرد به صنمو و گفت: خواهر من امانت دست شماست. نمیتونم با این شکم بالا اومده برش گردونم خونه. به پدرم میگم بردمش پیش عمم که روستاست. از نشیمن که بیرون رفت انگار تازه راه نفس همه باز شد. عجیب ابهت داشت. صدای به هم خوردن در حیاط که بلند شد ترسیده از جا پریدم. زنمو با حرص به دخترک نزدیک شد و گفت: وزده چش دریده. چی کار کردی؟ چه غلطی کردی؟ چطور پسر منو از راه به در کردی؟ اصلا کجا همدیگر رو دیدید؟ و خواست نیشگونی از بازوی دختر بگیره که دخترک سری خودش رو عقب کشید و با عصبانیت گفت: حق ندارید به من دست بزنید. انگشتتون به من بخوره خونه رو سرتون خراب میکنم. ناخودآگاه لبخندی به لبم نشست. تو دلم گفتم اصلا حق زنم و همچین عروسیه. نه یکی عین من که هرچی میگفتم چشم. البته که منم از سر بیپناهی بود که اینطور بودم. وگرنه منم واسه خودم نیمچه زبونی داشتم. زنم و حرسش رو سر من خالی کرد و گفت: عین باز نشستی چیو نگاه میکنی؟ یالا گم شو برو پی کاری که قرار بود انجام بدی. چیه؟ گند تو زدی حالا نشستی ببینی عاقبتش چی میشه؟ بی جوابش گذاشتم و برگشتم سمت پشت بوم. کتابا رو تو کارتون گذاشتم و اتاقک بالا رو جارو زدم و همه جا رو مرتب کردم. دستم گیر کار بود اما فکرم درگیر اتفاقاتی که افتاده بود. صدای ریز ریز گریه زنمو به گوشم میرسید و دروغ چرا؟ دلم خنک شده بود بابت گندی که اسد زده بود. بدون اینکه خبر داشته باشم واسه گند اسد منم باید تاوان بدم. کارم که تموم شد و برگشتم پایین، ناهید و نسترن رو دیدم که چفت هم نشسته بودن و زیر گوشه هم پچ پچ میکردن. خبری از زنم و اون دخترک نبود. کنجکاو گفتم: کجا رفت دختره؟ ناهید سری به نشونه افسوس تکون داد و گفت: یه زبونی داره بیا و ببین. یه جوری پا شد رفت تو اتاق اسد و در و بست انگار صاحب خونه است. این جونور دمار از روزگار همه در میاره. ببین کی گفتم. دلم خنک شده بود. با شنیدن این حرفا سرخوش برگشتم تو حیاط و رفتم سراغ درست کردن غذا. دل تو دلم نبود که زودتر اسد بیاد و بفهمه گند کارش در اومده. دخترک حتی حاضر نشو سر سفره ما بیاد. ناهید رفته بود دنبالش تا بیارتش سر سفره. صدای پرغرور شما به گوش همه رسیده بود که میگفت: من غذامو تو اتاق میخورم. برام بیارید اینجا. ناهید هاج و واج مونده بود و زنمو مدام زیر لب دخترک رو نفرین میکرد و من خندم گرفته بود از کارای اون دختر. بعد ناهارم در اتاق اسد باز شد و دخترک سینی خالی غذاشو گذاشت جلوی در و با غرور گفت: خوراکی شیرین ندارید؟ هوس کردم. چشمم از این حجم از وقاحت و دریدگی گرد شده بود. زنمو چیزی زیر لب گفت و بعد تشری به من زد و گفت: برو واسش یه چیزی بیار. با خنده چشمی گفتم و براش کلوچه آوردم. بی تشکر اونو ازم گرفت و با اکراه مشغول خوردنش شد و در و بست. ناهید هرسی گفت:
عجب افریته‌ایه. انگار نوکر کلفتشیم. زنمو دوباره زد زیر گریه. این افریته رو این دختره انداخته تو دومن ما. بذارموت برگرده. اون وقت من تکلیفمو با تو یکی روشن میکنم. آرزوی ابراهیمو به دلت میذارم. فقط صبر کن و ببین. دخترک انگار اومده بود تا زنمو رو به مرز جنون برسونه. وقتی از اتاق اومد بیرون چارقد سرش نبود و شکمش تو اون لباس چسبونی که تنش بود خیلی واضح مشخص بود. انگار میخواست به یاد زنمو بیاره که از پسرش آبستنه و عروس نیورده داره مادر بزرگ میشه. موهای بورش و شونه زده رها کرده بود روی شونه هاشو، هرچند کبودی صورتش تو ذوق میزد. اما باید اعتراف میکردم دختر قشنگیه. با وجود شکم بالا اومدش اندام خوبی داشت، قد بلند و خوشتراش. نگاهی از سر حقارت من انداخت و گفت شما مبل ندارید؟ زنمو چپ چپ نگاش کرد و گفت ببخشید ملکه که اینجا مناسب پذیرایی از شما نیست. نه که مهمون ناخونده بودید. سری بعد خواستی تشریف بیارید واسهتون تخت شاهی میذاریم. بعدم زیر لب جوری که به گوش دخترک برسته گفت الحق که بی شرم و حیایی. اگر شرم و حیا داشتی شوهر نکرده شکمت بالا نمی اومد. آتنا اما با پرویی رو به زنم و گفت شنیدم چی گفتید خانم. بهتره با من درست حرف بزنید. من احترام سن و سالتون رو نگه میدارم که جوابتون رو نمیدم. اینو هم یادتون نره. اگر من شرم و حیا ندارم پسر شما که بدتره. انقدر رفت و اومد تا من احمق خامش شدم. و لگد زدم به بختم و چشم بستم به نامزد پول دارم و گوش به حرف حسد احمق دادم. از وقتی هم فهمیده گند بالا آورده گم و گور شده. فکر کرده من تنهایی این گند و گردن میگیرم. اما کور خونده. تاوان این گناه رو جفتمون باید بدیم. سرمو پایین انداختم تا زنمو خندم و نبینه و دق و دلیشو سرم خالی نکنه. هرچند که اون شرایط خنده نداشت. اما دیدن سرخ شدن زنمو و کوتاه اومدن زبونش در برابر اون دختر واسه من یکی لذت بخش بود. زنمو مدام خودخوری میکرد. اما آتنا اصلا بهش محل نمیداد. خیلی راحت انگار نه انگار که یه بچه ناپاک تو شکمش بود روی زمین لم داده بود و دستش روی شکمش گذاشته بود و هر لحظه دستور میداد یا بهونه گرما رو میگرفت یا غور سفت بودن زمین و نداشتن تخت و مبل رو میزد. تا شب هر جور شد دخترک افاده‌ای رو تحمل کردیم. زنم و چشم انتظار برگشت اسد بود. دخترک هم منتظر بود تا اسد رو خفت کنه و بهش بفهمونه نمیتونه از زیر گندی که زده شونه خالی کنه. هرچند زنمو کماکان رو حرفش پافشاری میکرد و میگفت محاله که اسد همچین خبطی کرده باشه. میگفت معلوم نیست کی شکم دخترشونو بالا آورده. اینا هم دیدن ما مرد تو خونه نداریم یهو انداختنش گردن ما. حرفای زنمو خیلی مسخره بود. اما اون انگار حسابی به حرفایی که میزد اعتماد داشت. شب از نیمه گذشته بود و خبری از اسد نبود. کم کم همه واسه خواب راهی اتاقشون شدن. جز زنمو. منم تو اتاق دراز کشیده بودم و در اتاقو باز گذاشته بودم تا هوا کمی خنک بشه. چشمام داشت گرم میشد که با شنیدن صدای باز و بسته شدن در حیاط چشم باز کردم. شک نداشتم اسده. سری از جا بلند شدم و از پشت بند رختی سرکی به حیاط کشیدم. حدسم درست بود. خودش بود که این دزدا یواشکی به سمت نشیمن میرفت. تازه علت نبودنش و دیر اومدنش رو فهمیده بودم. احتمالاً به خاطر اون قشقرقی که پا شده بود فهمیده بود این دختر دنبالشه. نرسیده به در نشیمن زنم و سراسیمه بیرون اومد. جوری که دیده نشم از کنار دیوار بهشون نزدیک شدم تا صداشون رو بشنوم. زنمو با صدای گرفته‌ای گفت خاک بر سرمون کردی اسد. گندی زدی که هیچ جوره درست نمیشه. به خدا آقات بفهمه سکته میکنه. اسد کلافه گفت چی میگی ننه؟ برو کنار خوابم میاد. زنمو تند و فرز علنگوهاشو از دستش در آورد. گوشواره و سینه ریزش رو هم همینطور. همه رو پیچید توی چارقدش و گذاشتش کف دست اسد و گفت از اینجا برو مادر. برو چند ماهی خودتو گم و گور کن. خاک بر سر شدیم. اون دختری که دور از چشم ما می آوردی خونه شکمش بالا اومده مادر. برادرش آوردتش اینجا و گفته 3 روز دیگه میاد واسه خوندن خطبه عقد. میفهمی؟ این دختره افریته رو میخوان به عقد در بیارن. برو خودتو گم و گور کن. منم میگم ازت خبری ندارم. دستشون که بهت نرسه مجبور میشن واسه پوشوندن گندکاری دخترشون دنبال یه احمق دیگه باشن. اسد با ناباوری گفت در مورد چی حرف میزنید ننه؟ من شکم کی رو بالا آوردم؟ زنم عصبی گفت خودتو به اون راه نزن. خوب میدونی با کی هستم. بعدشم اگه تو بالا نیوردی پس آقا بزرگ من بالا آورده. دختره چش سفید جای جای این خونه رو میشناخت. مشخص بود چند بار دیگه اومده تو این اتاق. حتی نعیمه رو میشناخت.
چه غلطی کردی اسد؟ آبرومون تو در و همسایه رفت. فکر کردی با این کاری که کردی دیگه واسه این دوتا دختر خواستگار پیدا میشه؟ اسد کلافه لب باغچه نشست و عین بچه‌ها زد زیر گریه. زنمو سری دست روی دهنش گذاشت و گفت سس، دختر اینجاست. میخوای صداتو بشنوه بیچارمون کنی؟ خوب گوش کن اسد. من نمیذارم همچین فتنه ای رو عقد کنی. زود باش فرار کن. باید بری جایی که دست هیچ کس بهت نرسه. اسد با گریه گفت به خدا ننه. به جون خوده دختر خودش مجبورم کرد باهاش بخوابم. اصلا از اولش هم دختر نبود. میخواست گندشو بندازه گردن من. بچه توی شکمشم معلوم نیست از کیه. میخواد بندازه گردن من بدبخت. دیده بدبخت‌تر از من کسی اطرافش نیست. تازه هر بارم خودش پیغام میفرستاد که دلم واسه تنگ شده و بیا دیدنم. منم که ساده بودم. چه میدونستم منو میخواد تا گندش رو لاپوشونی کنه. زنمو با ملایمت گفت میدونم ننه. دختره مشخصه چه جور دختریه. من که باورم نشد تو همچین کاری کرده باشی. الانم هیچ غصه نخور جونم. پاشو از اینجا برو و تا چند ماه دیگه اصلا آفتابی نشو. اینا هم ببینن تو نیستی مجبور میشن بچه رو سر به نیست کنن و دختره رو برگردونن. هول افتاد به دلم. اون برادری که من دیده بودم به این راحتی از این خانواده نمیگذشت. زنم اما انگار نخانی رفته نخانی اومده با غصه گفت بشین همینجا برم مطبخ واسه یکم خوراکی بیارم. حتما گرسنه‌ای. بی اختیار جلو رفتم. سینه به سینه زنمو که شدم، زنمو وحشت زده جیغ خفه‌ای کشید و ضربه محکمی به شونم کوبید. عین جن میمونی. تو این وقت شب اینجا چه غلطی میکنی؟ با هرس گفتم واسه چی میخواید اسد و فراری بدید؟ من خودم شاهد بودم دختره رو میآورد خونه. اسد خیز برداشت سمتم. زنمو سری خودشو جلو انداخت و گفت هیچی نگو اسد. این دختره بیدار شه دیگه نمیتونی فرار کنی. نعیمه تو هم دهنتو ببند. طرف کی هستی تو؟ طرف ما یا اون دختره پاپتی؟ فکر کردی من میذارم اون افریته زن اسد بشه که پیر و جوون با انگشت نشونمون بدن و بگن یه شبه عروس و نوش رو با هم برد خونه؟ دلم واسه دخترک سوخت. هرچند آبم باهاش توی جوب نمیرفت، اما حقش نبود اینطوری قالش بذارن. زنمو بازومو کشید و منو برد تو مطبخ و تهدید کنان گفت خوب حواستو جمع کن نعیمه. منو با خود سر لج ننداز. نخوای طرف این دختره یه هر جایی رو بگیری، به خدا قسم شده تا ابد ابراهیمو نبینم این کارو میکنم. ولی نمیذارم عقدت کنه. سرت به زندگی خودت باشه. لازم نکرده واسه امثال این دختر دل بسوزونی. بعدم تون چند تا نونو با پنیر و گردو لقمه کرد واسه اسد و پیچید لای دستمالو داد دست اسد و با گریه گفت برو ننه. برو قربونت برم. خدا به همراهت باشه. از هیچی نترس. تو که نباشی اینا هم دستور میدارن. فقط ننه. اگه تونستی نامه‌ای بفرست تا دلم آروم بگیره. اسد با تردید باشه‌ای گفت و طلاها و خوراکی‌ها رو از زنمو گرفت و تو چشم هم زدنی خونه رو ترک کرد. با رفتن اسد زنمو انگار که توانش ته کشیده باشه همون پشت در روی زمین نشست و سرشو بین دستاش گرفت و شونه‌هاش به لرزه افتاد. دلم واسه گریه‌هاش نمیسوخت. برعکس دلم برای دختری میسوخت که معلوم نبود در نبود اسد چی به سرش میومد. دختری که دل بسته بود به حمایت اسد و انتظار داشت مردونگی کنه و از بچه‌ای توی شکمش حمایت کنه. برگشتم تو اتاق. میدونستم بلوای بدی تو راهه. صبح زودتر از همیشه چشم باز کردم. خونه تو سکوت فرو رفته بود و هنوز همه خواب بودن. داشتم برگای درخت رو از روی زمین جمع می کردم که در نشیمن باز شد و چشمم به آتنا افتاد. کش و قصی به بدنش داد و با همون لباس تنگ اومد لب حوض نشست. نیم نگاهی به من انداخت و با تمسخر گفت انگار واقعا کلفت خونه‌ای. لب گزیدم و با غروری که نمیدونم یهو از کجا سر و کلش پیدا شده بود گفتم اینجا خونه عموی منه. منم عروس این خونم. نیشخندی زد و آبی به صورتش زد و گفت پس قراره به زودی جاری بشیم. حالا چرا انقدر خوش خدمتی میکنی دختر جون؟ تو هم این دخترا بگیر بخواب تا لنگ ظهر. وظیفه‌ای نداری که. آهی کشیدم و بی جواب گذاشتمش. اون که از شرایط من خبر نداشت. سکوت منو که دید گردوی تازه‌ای از درخت کنده گفت اسد یه چیزایی واسم تعریف کرده. از من میشنوی راه و روش تو عوض کن. قرار نیست همه کارای خونه رو تو انجام بدی که. شونه‌ای بالا انداختم و گفتم مجبورم. تو که شرایط منو نمیدونی. ابروی بالا انداخت و گفت کی مجبورت کرده؟ با چوب ایستادم بالا سرت مگه؟ کرم از خودت دختر جون. اینقدر از روز اول بهشون گفتی چشم
که فکر کردن حق دارن بهت دستور بدن. حالا ببین من با اینا چی کار میکنم. یه کاری میکنم جلوم خم و راست شن. به قول آقام هر آدمی لایق احترام نیست. نشستم لبه حوض و با کنجکاوی گفتم با اسد کجا آشنا شدی؟ لبخند محوی زد و گفت بار اول تو بازار دیدمش. ازش خوشم اومد. خوش قیافه بود و البته به شدت زبون باز. اون موقع ها من نشون کرده بودم ولی نامزدم و نمیخواستم. نمیدونم. شایدم از لج نخواستن اون بود که دل دادم به اسد عوضی و خودمو در اختیارش گذاشتم. اونقدر رفت و اومد و از عشقش گفت که خامش شدم. دل دادم به دلش و هر بار ازم خواست بیام دیدنش نگفتم. گاهیم که خونمون خالی میشد اسد میومد پیشم. 3 ماه قبل بود که فهمیدم آبستنم. اینقدر ترسیده بودم که شب و روز خواب به چشمم نمیومد. شهباز داداشمو میگم. میدونستم اگر بفهمه سر به تنم نمیذاره. واسه همین دنبال اسد بودم تا یکی رو پیدا کنه از شر این بچه خلاصمون کنه. منتها اسد نامرد همین که فهمید گم و گور شد. هرچی پیغام پسخون میفرستادم بی جواب میمون. منم ترسیده بودم. مادری هم نداشتم تا بتونه راه و چاه رو نشونم بده. مجبور شدم به زن داداشم گفتم. زن شهباز 2 سالی هست ازدواج کردن. خلاصه بهش گفتم بلکه راهی جلو پام بذاره. اما اون رفت و یه راست گذاشت کف دست داداشم. اونقدر ازش کتک خوردم که گفتم حتما بچه میفته. اما انگار این بچه میخواست منو رسوا کنه. یه جوری هم شکمم بزرگ شده. انگار 5-6 ماه همه. شهباز نذاش آقام بفهمه. آخه قلبش ضعیفه. بفهمه دور از جونش دق میکنه. اینو گفت و اشکی روی گونش چکید. حس میکردم برخلاف رفتار تندش دختر بدی نیست. نمیدونم چرا دلم واسش سوخت و گفتم اسد دیشب اومد. تو رو خدا از من نشنیده بگیر. اگه زنمون بفهمه از جونم نمیگذره. چشماشو گرد کرد و هل زده گفت کجاست الان؟ پشیمون گفتم رفت. زنمون فراریش داد. طلاهاشو بهش داد گفت برو تا چند ماه دیگه این اطراف آفتابی نشو تا شر اینا از سرت کم شه. تو چشم هم زدنی اشک کل صورتش رو پر کرد. چونش میلرزید و چند باری دهنش رو باز و بسته کرد تا حرفی بزنه. اما نتونست. با غصه دست روی دستش گذاشتم و گفتم تو رو خدا نگی من چیزی بهت گفتم وضعم از اینی که هست بدتر میشه. من فقط خواستم تکلیفت رو بدونی. با حالی خراب گفت 1000 بار تو گوشم نجوای عاشقونه کرد. میگفت دوستت دارم. میگفت یکم دست و بالم باز شه عقدت میکنم. هیچ فکر نمی‌کردم این بلا رو سرم بیاره. فکر نمی‌کردم اینقدر نامرد باشه. آهی کشیدم و از ترس اومدن زنمو سری از اونجا دور شدم و رفتم تو مطبخ. چند دقیقه بعد آتنا با صورتی قرمز شده از گریه اومد سراغم و بی حال و بی رمق گفت لباس داری بدی من بپوشم؟ این لباس جذب تنمه. اذیتم. دست باچه گفتم دارم ولی استفاده شده است. عیب نداره. یه لباس گشاد واسم بیار. سری رفتم و یکی از لباسایی که ابراهیم واسم خریده بود و نوع و تمیز بود واسش آوردم. لباسو از دستم گرفت و تشکر کرد. خواست از مطبخ بزنه بیرون که انگار پشیمون شده باشه. برگشت سمتم و گفت نذار هر کس و ناکسی بهت زور بگه. منم حقمو از اینا میگیرم. پسرشون این گندو بالا آورده تا پای شکایت کردن و ریخته شدن آبروم میرم ولی نمیذارم یه آب خوش از گلوی اینا پایین بره. تو هم اینقدر ساده نباش دختر جون. واسه آدمایی که 2000 نمیارزن اینقدر خودتو عذاب نده. اینو گفت و با قدم‌های کوتاه بیرون رفت. حس می‌کردم دیگه هیچ شباهتی به اون دختره که به قول زنم و وقیح دیروزی نداشت. شونه‌هاش افتاده بود و پاشو روی زمین می‌کشید و حسابی غرق فکر بود. حتما داشت به این فکر می‌کرد که چطور اسدو پیدا کنه و مجبورش کنه مسئولیت بچه‌ای توی شکمش رو قبول کنه. 3 روزی که برادرش بهمون فرصت داده بود عین برق و باد گذشته بود. تو اون 3 روز دروغ نبود اگر بگم بالای 30 مرتبه آتنا و زنمو با هم بحثشون شده بود. آتنا بدون بردن اسم من به زنمو فهمونده بود که از فرار اسد خبر داره. 1000 بارم تهدید کرده بود که وقتی برادرش بیاد حق همه رو میذاره کف دستشون. میگفت خیال کردید برادرم از سر صلح و دوستی وارد شده میتونید دورش بزنید. حتی میگفت پدرم معلمه. اما صدقه سر پدر بزرگم کلی آشنا تو دم و دستگاه دولتی داره. میگفتم ارتشیه و عین آب خوردن میتونه اسد و واسمون پیدا کنه. روز 3 بود و همگی منتظر اومدن برادرش بودیم. زنمو میرفت و میومد و هر کسی که جلوی چشمش بود رو نفرین میکرد. با آتنا میگفت خودت هر جایی بودی و جلوی بچه من وا دادی. حالا هم گندی که بالا آوردی رو خودت جمع کن.
تا این حرفو میزد اما آتنا جیغش میرفت هوا و میگفت یا اسد میاد و عقدم میکنه یا برادرم جسم بیجونشو میاره تو این خونه. اینجوری میشد که بحث بینشون بالا میگرفت و در نهایت با وساطت من و ناهید آتش بس کوتاهی اعلام میشد. زنمو پا رو از حد فراتر گذاشته بود و حتی یه بار بهش پیشنهاد داده بود قابل بیاره و بچه رو از این ببرن که آتنا با داد و فریاد مخالفت کرد و کلی هم حرف وارد زنمو کرد. در نهایت طرفای ظهر روز 4 بود که در خونه زده شد. داشتم ظرفا رو تو حیاط میشستم که صدای مشتی که به در کوبیده شد ترس انداخت به جونم. قبلش صدای موتور ماشین به گوشم رسیده بود و شک نداشتم برادر آتنا اومده تا حق خواهرش رو بگیره. کسی تو حیاط نبود. زنمو گفته بود اگر برادر این دخترک اومد کسی در رو واسش باز نکنه. اما کسی که پشت در بود کوتاه بیا نبود و مدام و پی در پی مشت به در میکوبید و اسم اسد رو صدا میزد. کلافه به سمت در رفتم. در رو که باز کردم چش تو چش شدم با چشمای روشن شهباز. توپش حسابی پر بود. جوری که بیرحمانه شونه منو گرفت و کشیدم عقب. کتفم به در خورد و زیر لب آخی از درد گفتم. شهباز صداشو تو سرش انداخت و گفت اسد کجاست؟ کو این مردک بی همه چیز؟ زبون به دهن گرفتم و سکوت کردم. زنمو سراسیمه وارد حیاط شد و گفت چه خبره؟ واسه چی صداتو انداختی رو سرت؟ هی نعیمه، مگه نگفتم درو باز نکن؟ مشخص بود این بار زنمو آماده مبارزه است. انگار تو اون 3 روز حسابی فکرشو کرده بود و خودشو جمع و جور کرده بود تا بتونه جلوی این خانواده بایسته و به قول خودش نذاره پسرش گنده یکی دیگر رو گردن بگیره. هرچند آتنا چندین و چند بار قسم خورده بود جز اسد هیچ مرد نامحرمی تا حالا لمسش نکرده و بچه از اسده. اما خب زنمو اخلاق خاص خودش رو داشت. محال بود پشت بچه‌هاشو خالی کنه و جوری رفتار میکرد که انگار بچه‌هاش فرشته بودن و هیچ گناهی نمیکردن. حتی تو اون 3 روز که برادر و خواهرش اومده بودن و پیگیر ماجراها شده بودن، زنمو آتنا رو تو اتاق حبس کرده بود و به همه گفته بود یه سوء تفاهم بوده که حل شده و رفته. آتنا با شنیدن صدای برادرش به سرعت بیرون دوید. پیراهن بلند و گشادی که به تن داشت شکمش رو مخفی کرده بود. خواست برادرش رو بغل کنه که شهباز دستش رو جلو گرفت و مانع شد و با تحکم و جدیت گفت کجاست؟ اون حروم لقمه کجاست؟ آتنا با گریه نالید فراریش دادن داداش. همون شب اول مادرش فراریش داد. به خدا 3 روزه یه آب خوش از گلوی من پایین نرفته. شهباز با چشمای قرمز شده و پر از خشم نگاهش کرد و گفت انتخاب خودت بوده. یادت که نرفته. پشت پا زدی به نامزد اصیل و اسم و رستار خودتو دلبسته این مردک بی خانواده شدی. حالا هم جور غلطی که کردی رو باید بکشی. بعدم قدمی به سمت زنمو برداشت و با صدایی که سعی می‌کرد زیاد بالا نره گفت چی کار کردی زنی که؟ فراریش دادی؟ اون پسر بی همه چیز تو فراری دادی؟ فکر کردی فراریش بدی مشکل حل میشه؟ زنمو با شجاعت گفت بچه من هیچ کاری نکرده. شما هم واسه اون حرومی خواهرت دنبال یه احمق دیگه باش. شهباز پوزخندی زد و گفت باشه ضعیفه. بچه تو هیچ کاری نکرده دیگه. خیلی خوب قبوله. اینو گفت و صداشو یهو بالا برد و گفت مرتضی بیا داخل. تو چشم هم زدنی مرتضی و 3 جوون هیکلی و قد بلند وارد حیاط شدن. ترسیده عقب رفتم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.